یه زمانی دیابت یا مرض قند یه کابوس واقعی بود. یه بیماری مرموز که وقتی می اومد سراغ کسی دیگه امیدی نبود. بچه و بزرگم نمیشناخت. وقتی دچارش می شدن یا جونشون از دست می دادن یا دچار عوارض وخیم چشمی و کلیوی و غیره می شدن. هیچ راه درمانی هم نبود جز یه رژیم غذایی خیلی سخت که فقط کمی عمر بیمارا رو طولانی تر می کرد. اما در نهایت همه چیز به سمت تراژدی می رفت. سلام دوستان، به کافه بیو خوش اومدین. امروز داستان کشف مهم انسولین توسط دکتر بنتینگ، پزشک زیستشناس و نقاش کانادایی رو میخوام براتون تعریف کنم. اما قبل از اینکه بریم سراغ بنتینگ، مهمه که بدونیم تاریخ علم گاهی اوقات پیچیده‌تر از اونیه که فکر میکنیم. خیلی‌ها قبل از اون هم تلاش کرده بودن و به یه درمانی برای دیابت رسیده بودن. مثلا دانشمندی به اسم جورج زوئلزر در آلمان، اون هم سالها قبل حدود 1906 میلادی عصاره‌ای به اسم آکول پوارت رو از لوزالمعده استخراج کرده بود و حتی روی چند بیمار هم آزمایش کرد. ولی کارش مشکلات زیادی داشت. عصاره‌اش سمی بود و عوارض جانبی شدیدی ایجاد می‌کرد. یه دانشمند دیگه به نام پاولسکی هم در رومانی در سال 1921، همون سالی که بنتینگ کارش رو شروع کرد، عصاره‌ای از لوزالمعده سگ‌ها استخراج کرد که قند خون رو پایین می آورد. اسمش رو گذاشته بود پانکرئین. اون حتی نتایجش رو هم منتشر کرد، اما متاسفانه کارش به اندازه کافی مورد توجه قرار نگرفت و نتونست اون رو به شکل قابل استفاده برای انسان‌ها خالص سازی کنه. چرا اینها مطرح نشدن؟ به چند دلیل: عدم خالص سازی کافی، مشکلات در تولید انبوه و شاید هم نداشتن حمایت مالی و تحقیقات لازم. اینها نشون میده که یه ایده خوب برای موفقیت نیاز به کار تیمی، منابع و تکنولوژی مناسب داره. خب بریم سراغ کسی که کشف انسولین به نام او شد. فردریک بنتینگ در 1891 در آلیستون کانادا متولد شد. او پس از پایان دوره تحصیلات مقدماتی ابتدا به تحصیل هنر پرداخت. اما چون در سال اول نتوانست نمرات قابل قبولی کسب کند، در سال بعد در امتحان ورودی پزشکی شرکت کرد و پذیرفته شد. او در خلال جنگ جهانی اول به صورت داوطلبانه به عنوان پزشک به ارتش پیوست. در نبردی در نزدیک کامبرای فرانسه بازوش مجروح شد و با وجود بریدگی شاهرگ و جراحت شدید تا 16 ساعت پس از صدمه دیدن نیز به کمک سایر مجروحان به عنوان پزشک ادامه داد تا اینکه سایر پزشکان وی را مجبور به توقف کار و استراحت کردند. بنتینگ در سال 1919 مدال صلیب نظامی شجاعت را دریافت کرد. پس از پایان جنگ، بنتینگ به کانادا بازگشت تا تحصیلات پزشکی خودش را تکمیل کنه. او به تحصیل در رشته جراحی استخوان پرداخت و دکترای خودش را در سال 1922 کسب کرد. اما معجزه کشف انسولین از کجا شروع شد؟ یه جرقه تو ذهن بنتینگ. دوستان عزیز، قبل از ادامه خدمتتون عرض کنم اگه علاقه‌مند به شنیدن زندگی نامه مشاهیر ایران و جهان به صورت خلاصه و کوتاه هستید، این کانال مناسب شماست. هر هفته ویدیوها بارگذاری میشه. برای دریافت و اطلاع از انتشار ویدیوی جدید لازم عضو کانال بشید و زنگوله کنارش هم فعال بفرمایید. در اوج ناامیدی درمان بیماری دیابت، فردریک بنتینگ شبا تو خواب و بیداری به این موضوع فکر میکرد. پایداری اون که خودش رو در جنگ نیز نشون داده بود، نماینده اراده عظیم او بود. ناگهان یه ایده به سرش زد، یه جرقه کوچیک اما پر از امید. اون فکر میکرد اگه بتونیم ماده‌ای رو که باعث کنترل قند خون میشه از لوزالمعده جدا کنیم چی؟ در دیابت یا بیماری قند، لوزالمعده نمیتونه انسولین کافی تولید کنه و یا نمیتونه از انسولین به درستی استفاده کنه. و چون انسولین راه ورود گلوکوز به سلول رو فراهم میکنه، در صورت نبود یا اختلال عملکردش قند داخل خون بالا میره و مقداری از اون نیز از ادرار دفع میشه و وجه تسمیه دیابت هم همینه. به زبان یونانی دیابت ملیتوس اشاره به وجود قند در ادرار داره. اینجاست که قصه هیجان انگیزتر میشه. بنتینگ خودش تنها نبود. اون ایدهش رو با پروفسور جان مکلئود، رئیس آزمایشگاه دانشگاه تورنتو در میون گذاشت
مکلئود اولش خیلی مطمئن نبود، اما وقتی شور و اشتیاق بنتینگ رو دید، یه آزمایشگاه کوچیک و 10 تا سگ رو در اختیارش گذاشت. بعد از اون یه دانشجوی پزشکی باهوش به اسم چارلز بست به تیم اضافه شد. اون دست راست بنتینگ شد و تو آزمایش‌های سخت و طاقت فرسا لحظه به لحظه کنارش بود. و یه قهرمان دیگه به نام جیمز کولیپ، بیوشیمیدان ماهر. مدتی بعد نیاز به یه متخصص خالص‌سازی حس شد. اینجا بود که دکتر جیمز کولیپ، یه بیوشیمیدان برجسته، به تیم پیوست. کار اون فوق‌العاده مهم بود. اون باید اون عصاره خام و اولیه رو که بنتینگ و بست پیدا کرده بودن خالص‌سازی می‌کرد تا بشه ازش برای انسان‌ها استفاده کرد و عوارض جانبی نداشته باشه. تلاش‌های کولیپ انسولین رو به داروی قابل استفاده و نجات بخش تبدیل کرد. این 3 نفر در واقع تیم رویایی بودن که قرار بود تاریخ رو عوض کنن. مسیرشون اصلاً آسون نبود. روزها و شب‌ها تو آزمایشگاه کار کردن، سگ‌ها رو جراحی می‌کردن. مواد مختلف رو از بذور معده‌شون جدا می‌کردن و به سگ‌های دیابتی تزریق می‌کردن. بارها شکست خوردن، ناامید شدن، اما دست از کار نکشیدن. هر بار که فکر می‌کردن به بنبست رسیدن، یه راه جدید پیدا می‌کردن و بالاخره اون لحظه جادویی فرا رسید. اونا تونستن عصاره‌ای رو جدا کنن که قند خون سگ‌های دیابتی رو به شکل حیرت‌آوری پایین می‌آورد. بعد از کلی آزمایش و خالص‌سازی دقیق‌تر و حرفه‌ای‌تر توسط کولیپ، وقتش رسید که این معجزه رو روی انسان‌ها امتحان کنن. اولین بیمار یه پسر 14 ساله به اسم لئونارد تامسون بود که دیابت نوع 1 داشت و در آستانه مرگ بود. تزریق انسولین به لئونارد مثل این نفس دوباره بود. قند خونش پایین اومد، حالش بهتر شد و کم کم به زندگی عادی برگشت. تصور کنین چه شور و هیجانی تو بیمارستان پیچید. خانواده‌ها، پزشک‌ها همه اشک شوق می‌ریختن. اون انسولین کوچولو توی ویال شده بود نماد امید و زندگی. کشف انسولین یه انقلاب واقعی تو پزشکی بود. به خاطر این کشف بزرگ جایزه نوبل فیزیولوژی یا پزشکی سال 1923 به فردریک بنتینگ و جان مکلئود اهدا شد. اما اینجا یه اتفاق فوق‌العاده سخاوتمندانه افتاد. بنتینگ احساس کرد که چارلز بست، دستیار وفادارش، سهم زیادی تو این کشف داشته و شایسته تقدیره. به همین خاطر نصف جایزه نوبل خودش رو با چارلز بست تقسیم کرد. مکلئود هم به نوبه خودش نصف جایزش رو به جیمز کولیپ داد. این کار نشون داد که این کشف بزرگ نتیجه یک کار تیمی واقعی بوده. امروزه انسولین زندگی میلیون‌ها نفر رو در سراسر دنیا نجات میده. این کشف نه فقط یه پیشرفت علمی، بلکه نمادی از امید، پشتکار، همکاری و سخاوت انسان‌ها برای غلبه بر سخت‌ترین چالش هاست. یه یادآوری که حتی تو دل ناامیدی، علم و اراده میتونن راهی برای زندگی پیدا کنن. امیدوارم این ماجرا هم مورد توجهتون قرار گرفته باشه. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.